چای میخوری؟ ممنونم. این شاهنواز کیه؟ کدوم شاهنواز؟ همونی که همیشه نصف شب و باش حرف میزنی؟ من؟ حتما دچار سوء تفاهم شدی. من چرا باید با کسی حرف بزنم؟ من دچار سوء تفاهم نشدم. احیانا این همونی نیست که اصد تو رو باهاش دیده؟ ای بابا دعا من داره دیرم میشه، گیره بی خودی نده. بی خودی وقت خودتو هدر نده. مهرو، من ازت یه چیزی پرسیدم، جواب بده. آره، من با شاهنواز حرف میزدم و اسدم منو با اون بیرون دیده بود. حالا مگه تحقیقات تموم شده من برم؟ تو خجالت نمیکشی؟ راستی یه چیزی یادم رفت، شما چطور رضایت دادین به مهرو که مسافرت خارج از شهر بره؟ نسرین، تو نمیدونی که دیگه الان دور زمونه فرق کرده، اونم قرار نیست تنها بره، همکارای شرکتش هم تو این سفر قطعا همراهش هستن. همکاراش؟ شما چتون شده؟ تو کدوم فکر و خیال هستین؟ شما میدونین که تو شرایط امروزی کی خودیه و کی غریبه؟ اصلا میدونین؟ دختر جوونو با مردای غریبه توی شهر دیگه میفرستین؟ کجای این کار عاقلانه است؟ شما به اینم فکر کنین که چند روز دیگه قرار ازدواج کنه، خونه داری که هیچ، اصلا یه کار سادرم بلد نیست. دو تو هم آدم عجیبی هستی ها، اول ازم میپرسی کیه، بعد که میام جوابتو میدم به هم میگی خجالت بکش. ببین مهرو، به حرف من گوش کن، ازدواج تو تعیین شده، اگه کسی از این موضوع با خبر بشه نمیتونی فکر کنی چه اتفاقی میفته. گوش کن دا، تو هر کاری با فکر و دقت انجام میدی، تا حالا این کار برات چه فایده ای داشته؟ تونستی واسه خودت یه آشیونه بسازی؟ اینم بدون که من شاهنواز رو دوست دارم، دوست داشتن که فکر و دقت نمیخواد.